دیگه حدیث ها میاد جناب رسول صلی الله علیه و میگه وقتی خداوند حضرت جبرائیل خلق کرد، جبرائیل علیه السلام میگه در 40,000 سال 2 رکعت نماز خون و خاطره که شکرانه ای که خداوند او را خلقش کرده است. 20,000 سال یک رکعت، 20,000 سال یک رکعت. بسیار نماز طولانی دراز وقت نماز اختیار کرد، میگه دعا کرد او پروردگار را یگان بنده داری که به اندازه من تو عبادت کرده باشه، تو عبادت زیاد وقتی دراز. خداوند گشت گفت که ای جبرائیل، گفت من تو را و تمامی هستی دنیا را به خاطر یک شخصیت خلق کردم، نامش محمد است صلی الله علیه و سلم. امتی او در آخر زمان به دنیا را میاد، عمر کوتاه داره، 60 سال 70 سال عمرش. در اندک وقت برای من 2 رکعت نماز میخونه. همون 2 رکعتی که میخونه پرای کمبودی های، پرای سهو و خطا های در نماز، فکرش در کار دنیا های. باشه به زوری میخونه، مجبوری میخونه. و ای جبرائیل به خاطر حبیبم، به خاطر محمد گفت همون 2 رکعت نمازی امتی او که پرای کمبودی های 40,000 ساله تو بهترش میدونم. 2 رکعت نمازی پرای کمبودی را 40,000 ساله عبادت تو بهتر. ببینه که خداوند چه مقام، چه قدر برای ما داده است. ما با قدر این نعمت ها است. خداوند قدر مرتبه و مقام برای دیگه امت ها نداد، دیگه پیغمبرها را نداد. الحمدلله که خداوند خودش ما را در قرآن تعریف میکنه، وصف میکنه، میگه کنتم خیر امت اخرجت للناس. ای امت های محمد شما فخر کنید، میگه شما بهترین امت در بین تمام امت های گذشته. 124,000 امت گذشتگی های در بین 124,000 امت میگه ای امت های محمد شما بهترین امت هستید. شب معراج وقتی جناب رسول الله به خداوند صحبت میکنه، گویا پروردگار من بهترین پیغمبرها، امتم بهترین امتها، چی سبب ای که امت من در آخر دنیا به دنیا را آورد و برای چی که برای امت من عمر کوتاه دادی. میگه خداوند گفت که ای حبیبم و ای محمد، گفت امتی تو در آخر دنیا به دنیا را آوردم که کم در خاک خوار آورد، در گور کم خوار آورد. وقتی که بندگی کرد اندک وقت بزگره و ایس قیامت شو در حال با او را در جنت بدران باشه. شاید دور حضرت آدم و نوح میبودی ولی 4-5 هزار سال شد که این لحظه در خاک خواب بودی. عمر کوتاه دادم برای امتت که در دنیا کم گناه دنیا گناه کرد. ببین که خداوند مهربانش. جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که اهل الجنت 20 و 100 صف 80 من هذه الامه. میگه در روز قیامت جنتی ها 120 صف میشوند. اگه خداوند عدد او را خودش میدونه، میگه 80 صف جنتی ها امت های من، 120 صف 80 تاش امت های من، 40 صف دیگهش امت های دیگه پیغمبر ها. دیگه که چی مرتبه و مقامی بلند. در حدیث دیگه میگه ان الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخلها. میگه جنت درمدنش حرامه برای تمام پیغمبران حتی که من ندرم. و حرمت علی الامم کلها حتی تدخلها امه. میگه برای تمام امتی گذشته درمدن جنت حرامه تا امتی من در اون این فضیلت و مقام و مرتبه خداوند برای ما است. باید به قدر این برسیم، شکرانش به جا بیاریم. جنت برای حتی در آیتی که در سوره وضحا خونده ولسوف یعطیک ربک فترضی، خداوند گفت در برابر گناهکارای امتت ای محمد گفت ترای خودم راضی میگردم، چندی که شفاعت کنی کدومشه که بخواهی من ای دوزخ خلاص می‌نم به سبب شفاعتی تو. اگه جناب رسول الله را پرسیدن که در کدام حالت ای پروردگار راضی میشه، گو ان لا ارضا و واحد من امتی فی النار. گو من ای پروردگار راضی نمیشم اگر یک امتم در دوزخ بمونه، یا امتم در دوزخ بمونه. گو من ای پروردگار تا آخرون گناهکار امت مگو ای دوزخ نگیرم جنت نمیرم. دلسوزی جناب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی در روز قیامت جبرائیل میگه ای خاک میخیزونش، میگه قم یا حبیب الله، قم یا صفی الله، ای حبیبی خدا، ای صفی خدا، ای نبی خدا بخی ای خاک. میگه جناب رسول میخیزه. خدا میگه ای جبرائیل او را به این ما فریاد نکن، او را بگو که بخی ای غمخوار گناهکارا، بگو یا شفیع المذنبین، ای دلسوز غمخوار گناهکارا بگو. میگه وقتی حضرت جبرائیل میگه ای شفیع ای غمخوار گناهکارا، جناب رسول میگه ای خاک میخیزه، از خاک ها ایریش ای رخساره هاش میریزه، میگه هر سو بیکاوه.
این میگه چی میگه؟ میگه امتام در گجاهن. من در خاک خواب بودم خداوند به امتهای من چیکار را گجا بود. نو همش امید شفاعت من داشت. جبرائیل میگه قسم به عظمت و جلال الله یکمین شخصیت ای خاک خیست است امتات همه خوابه. جناب رسول میگه ای جبرائیل میگه قسم به عظمت و جلال الله میگه امروز میون من محکم میبندم از کفای کار بار گناهکارای امت. چی پیشوای دیرسو در روز قیامت تمام پیغمبر میگه نفسی نفس ای پروردگار خود ما خلاص کن. حتی حضرت ابراهیم میخسته میگه که الهی ای پروردگار میگه انا خلیلک ابراهیم، من دوستی تو من ابراهیمم. در دنیا با مقام خلیلی رسوندیم، در آخر گفتی سلام علی ابراهیم، ای ابراهیم تو به سلامتی رسیدی که ای امتحان من سلامت گذشتی. من همو ابراهیمم. لا اسالک الیوم اسحاق ولا اسماعیل، من امروز اسحاق اسماعیل بچه‌هام ایتون نمیپرسم، خود ما عذاب خلاص کن. پروردگار میگه خلیل، میگه ابراهیم هل رأیت خلیلا یعذب خلیله، میگه ابراهیم اگان دوست دیده که دوست عذاب داده باشه؟ پروردگار قهر غضب تر دیدم دوستی خود فراموش کرد. تمام پیغمبرها حضرت یعقوب میگه پروردگار هم یوسفه که ای داغش سوخت و مکور شده، هم یوسف امروز در کارم نیست. خودش میدونه جواب گویش خود ما خلاص کرد. تمام پیغمبر میگه که نفسی نفس، ای پروردگار نفسی خود ما خلاص کرد. رسول اکرم صلی الله علیه و گریه کرده میخسته ایجاش می اومده به نزد عرش پروردگار سر در سجده می اومده با چنان میگه میگریسته که ای گریه جناب رسول میگه عرش و لوح و قلم همه در گریه میزدن، جنت و دوزخ همه در گریه میزدن، میگه در لرزه میزدن. حتی میگه عرش میگه که ای پروردگار این محمد چیزی میگه بتیش که گریه ای دلهای ما را پاره پاره کرد، دیگه طاقت شنیدن گریه را نداره. جناب رسول الله میگه که ای پروردگار میگه من امروز رنگ دیگه پیغمبرها نفسی خود من نمیپرسم، من ای امت